خدا. خیلی خوش آمدید به جلسه دوم از دوره فول استک وب دیولپمنت با زبان برنامه‌نویسی پایتون و فریمورک جنگو. همونطور که در فهرست مواردی که در این دوره ما مرور میکنیم مشاهده کردیم، یکی از پیش نیازهای ورود به برنامه‌نویسی در واقع وب به زبان پایتون و با استفاده از جنگو این هست که ما زبان برنامه‌نویسی پایتون رو بشناسیم. دوره‌های متفاوت و خیلی کاملی در مورد آشنایی با زبان برنامه‌نویسی پایتون چه به زبان فارسی و چه به زبان انگلیسی وجود داره. اگر که میخواین خیلی عمیق با موضوع آشنا بشین میتونین از اون دوره‌ها استفاده بکنین. کاری که من در واقع اینجا بنا دارم بکنم این هست که یه مروری بکنیم روی زبان پایتون با نگاه به این که ما میخوایم توی جنگو در واقع از این زبان استفاده بکنیم. خیلی سریع از مباحث بیسیک و فاندامنتالش عبور میکنیم، فقط یه آشنایی اولیه و اینکه در واقع اصلا چطور میتونیم راه بندازیم پایتون و این داستانا رو میتونیم با هم در واقع بریم جلو. همونطور که توی در واقع جلسه قبل هم دیدین، ما در آخر جلسه قبل یه اسکریپت خیلی ساده پایتونی که هلو ورد بود رو اجرا کردیم و در واقع اگر شما با پایچارم کار رو جلو ببرین خیلی از این مواردی که حالا الان من تو این چند دقیقه آینده مرور میکنم رو شما لازم ندارین، اما بد نیست که آشنا بشین با این موارد، چون که بالاخره زبان برنامه نویسی شما در ادامه کار پایتون خواهد بود و خب خیلی خوبه که بدونین که چطور میشه بسته نصب کرد، چطور میشه در واقع کارهای مختلفی که پایتون نیاز داره رو باش انجام داد. اولین نکته این هست که این نکته رو بدونین که پایتون یک زبان اینترپرتری هست. این به چه معناست؟ ما دو دسته زبان به طور کلی داریم، زبان‌هایی که کامپایلری هستند و زبان‌هایی که اصطلاحاً اینترپرتری هستند. زبان‌های اینترپرتری کدی که شما می‌نویسین رو در اون فایلی که هست یا هر جایی که هست به صورت خط به خط اجرا می‌کنن و کد اصطلاحاً کامپایل نمیشه، تبدیل به زبان ماشین مستقیم نمیشه، با یه فرایندی تبدیل به زبان ماشین میشه. این کار این اجازه رو به برنامه نویس میده که خب خیلی سریع کد بزنه، مواردی مثل تایپ چکینگ و اینها رو میتونه اینجا نداشته باشه. از پایتون 3.6 به بعد ما مباحث تایپ چکینگ رو کمی سعی کردن که در واقع توی پایتون بیارن و اونجا داریم این امکانات رو، اما خب به صورت پیش‌فرض میشه تایپی هم دیکلر نشه، تعریف نشه و اصطلاحاً به این زبان‌های داینامیک میگن، یعنی شما تایپ رو دیفاین نمی‌کنین برای متغیرهایی که توصیف می‌کنین توی زبان. نکته‌ای که وجود داره اینه که ما توی پایتون دو تا انتخاب داریم، یکی پایتون 2x هست که نسخه‌های 2 پایتون رو شامل میشه و پایتون 3 و همون یا حالا پایتون 3x که هر نسخه‌های مختلفی باز دوباره توی پایتون 3 هم ریلیز شده. چرا این اتفاق افتاده و چرا ما پایتون 2 و پایتون 3 داریم که خیلی هم اصطلاحاً بکورد کامپتیبل نیستن کدهای پایتون 3 و شما مجبورین که حتما توی کدتون تغییراتی بدین؟ یه مشکل عمده‌ای که توی پایتون 2 وجود داشت و تقریباً اصلی ترین دلیلی که پایتون 3 شکل گرفت مربوط هست به تبدیل هایی که توی استرینگ و بایت و یونیکود باید توی پایتون 2 انجام میشد و توی پایتون 3 این اتفاق رو سعی کردن حل بکنن. موضوع این قضیه خیلی عمیق هست، یعنی نیاز داره به این که شما آشنایی کاملی با پایتون داشته باشین و حالا بدونین که داریم راجع به چی صحبت میکنیم. من دلیل نمیبینم که خیلی حالا اینجا راجع به این موضوع عمیق بحث بکنیم، اما این رو بدونین که پایتون 2 وجود داره، پایتون 3 وجود داره. ما اینجا کارمون رو با پایتون 3 ادامه میدیم به این خاطر که خب تقریبا کامیونیتی پایتون هم خیلی داره تلاش میکنه که این اتفاق بیفته و همه کسایی که از پایتون استفاده میکنن کم کم به پایتون 3 برن. توی چند سال آینده پایتون 2 تقریبا دپریکیت میشه، از 2020 اگر اشتباه نکنم دیگه توسعه روی پایتون 2 متوقف میشه و
آروم آروم همه باید به سمت پایتون 3 برن. بنابراین ما هم اینجا پایتون 3 استفاده میکنیم. من تصور میکردم توی 18.04 پایتون دیفالت پایتون 3 باشه، ولی پایتون 2 هست همچنان. یعنی شما اگر که دستور پایتون رو به صورت خالی بنویسین توی ترمینال در واقع اوبونتو، پایتون 2.7 براتون اجرا میشه و الیاس شده. بنابراین شما اگر که لازم دارین که توی ترمینال پایتون 3 رو داشته باشین، کافیه که اینجا به جای اینکه پایتون خالی بنویسین پایتون 3 بنویسین و آخرین نسخه پایتون 3 که روی این سیستم عامل فعال هست برای شما اجرا میشه و میتونین ازش استفاده بکنید. اگر علاقه‌مند بودین که بیشتر راجع به اینکه چرا پایتون 3 وجود داره و توضیحات دقیق ترش بدونین، یکی از در واقع توسعه دهنده های پایتون که با مایکروسافت هم الان کار میکنه و جزء فاندیشن پایتون بود، یه یادداشتی داره به اسم، اگر اشتباه نکنم، Why Python Exist. بله، اسمشون هم فراموش کردم من ایشون رو تو این سایتش، فکر کنم که اسمش رو، بله، برت کنن. ایشون توضیح دقیقی داده که حالا چرا پایتون 3 و این داستانا، سعی کرده توصیف کنه که قضیه استیار و یونیکد و اینا چی بود و چرا ما اومدیم پایتون 3 رو شروع کردیم. حالا خلاصه میتونین یادداشت رو ببینین، اینجا خیلی جای ادامه این ماجرا نیست. اوکی. نکته اولی که توی پایتون وجود داره اینه که شما با بحث پکیجینگ و اینکه چطوری میشه ریکوایرمنت ها یا دیپندنسی ها رو توی پایتون نصب کرد آشنا بشین. نمیدونم چقدر با زبان های برنامه‌نویسی مختلف آشنا هستین، اما تقریبا توی همه زبان های برنامه‌نویسی، میگم تقریبا چون هنوز یه تعدادی این موضوع رو ندارن، اما تقریبا اکثر زبان های برنامه‌نویسی بحث ریپوزیتوری پکیج های مجزا رو برای خودشون تدارک دیدن. مثلا شما توی جاوا اسکریپت اگر که اهل تایپ اسکریپت باشین، در واقع npm وجود داره که نوت پکیج منیجر هست. بچهای مایکروسافتی با ناگت کار میکنن که اونم پکیج منیجر مایکروسافته و بسته ها و کتابخونه هایی رو که لازم دارن با استفاده از اون نصب میکنن. جاوایی ها همینطور ابزار خودشون رو دارن. توی پایتون هم ما یه ابزاری رو داریم به اسم پیپ، حالا یا پایپ یا تلفظهای مختلفی میکنن، پایپی هست، پیپ هست، ولی خب اکثرا من دیدم که از پیپ استفاده میکنن. حالا توی این ویدیوهایی که وجود داره شما نیاز دارین که این ابزار رو داشته باشین. به صورت پیش‌فرض این ابزار روی کامپیوتر شما نصب نیست و باید این رو نصب بکنین. همینطور که میبینین وقتی که میزنین که من این رو میخوام، به شما پیشنهاد میده که خب باید این ابزار رو نصب بکنید. ما میزنیم که نصب بشه. پایتون 3 ایش رو هم لازم داریم چون میخوایم با پایتون 3 کار کنیم. اگر که پایتون 2 بخواین استفاده کنین، به جای پایتون 3 داش پیپ میتونیم پایتون داش پیپ رو بزنیم که برای پایتون 2 رو نصب میکنه. همینطور که میبینین کلی چیز با خودش نصب میکنه این بسته. حدود 140 مگ ادیشنال دیسک اسپیس احتیاج داره، همینطوری که اینجا میبینین گفته شده. ما تایید میکنیم که نصب بکنه و فرآیند نصب رو جلو میریم. همونطور که میبینین فرآیند نصب ادامه داره و دارن بسته ها نصب میشن. همینطور این وسط، حالا اسباب اینکه آشنا هم بشیم با اینکه این چه اتفاقی داره میفته، اوبونتو یه سری مخازن داره توی سراسر دنیا که اینا میرورن از هم دیگه اصطلاحاً، یعنی تماما مشابه همدیگن. بسته ها و نرم افزارهایی رو که شما نیاز به نصب دارین توی این مخازن نگهداری میشه. توضیح 18.04 اسمش بایونیک هست و همینطور که میبینیم ما داریم از مخزن بایونیک دونه دونه این پکیجا و نرم افزاری رو که لازم داریم میگیریم. مثلا DH-Python، Python 3-Distutils، همینطوری چیزهای مختلف داره نصب میشه و این بسته از اونجا دانلود میشه در واقع در مرتبه اول و بعد که همه اینها دانلود شد دونه دونه
نصب میشه روی سیستم عامل ما و اجازه میده که در واقع از اون بسته اصلی که نیاز داریم استفاده بکنیم. اینکه چرا ما زدیم پایتون 3 پیپ و این همه بسته داره نصب میشه، به این دلیل هست که اون بسته دیپندنسی هایی داره که همینطوری این دیپندنسی ها به هم دیگه وصل میشن، بسته‌ای که نصب میخوان بشن دیپندنسی دارن و بنابراین باید یه چین دیپندنسی نصب بشه تا ما بتونیم از اون بسته‌ای که خودمون زدیم که نصب بشه استفاده بکنیم. خب همونطور که مشاهده میکنین بسته‌ای که ما لازم داشتیم نصب شد با همه دیپندنسی هایی که لازم داشت. برای اینکه مطمئن بشیم که الان پیپ رو روی کامپیوترمون داریم، پیپ 3 رو من میزنم و همینطور که میبینین مجموعه سویچ هایی که با پیپ 3 امکان پذیر هست برای کارهای مختلف به عنوان هلپ برای من نشون داده میشه. بنابراین ما الان پیپ رو روی کامپیوترمون داریم و اون خطایی هم که قبلا پایچار میداد که پیپ رو نداری و من نمیتونم مثلا بسته ها رو بروز رسانی کنم یا چیزای شبیه این، دیگه اون خطا رو هم دریافت نمیکنه. توضیح بعدی که میخوام برای شما بدم، اگر خاطرتون باشه ما در زمانی که این پروژه 0 رو نیو کردیم به صورت خودکار این پوشه VN در واقع ساخته شد. این هم دلیلش این بود که ما در زمانی که پروژه رو نیو کردیم اینجا گفته بودیم که این ویرچوال انوایرمنت رو بسازه. میتونستیم بگیم که ویرچوال انوایرمنت نسازه و از همین اینترپرتری که هست به صورت مستقیم استفاده بکنه، ولی گفتیم ویرچوال انوایرمنت بسازه. حالا ویرچوال انوایرمنت چیه؟ پروژه های شما ممکنه که دیپندنسی های متفاوتی داشته باشن. در واقع شما یه پروژه مثلا پیاده سازی میکنین به صورت خیلی ساده، مثلا پروژه با جنگو 1.10 هست، یه پروژه دیگه روی همین کامپیوترتون دارین مثلا مینتین میکنین که این پروژه مثلا جنگو 1.8 هست. اگر شما ویرچوال انوایرمنت برای این پروژه ها استفاده نکنین و از اینترپرتر اصلی استفاده بکنین، هر بار که میخواین این پروژه رو ران بکنین توی اون پروژه به شما گفته میشه که خب این پروژه باید با 1.10 اجرا بشه، توی اون پروژه اون یکی پروژه به شما گفته میشه که این 1.8 و شما مجبورین هی با ابزار پیپ یه بار 1.8 رو اینستال کنین، دوباره 1.10 رو اینستال کنین و همینطوری هی تغییر بدین. اما استفاده از این ویرچوال انوایرمنت این موضوع رو برای شما حل میکنه. شما توی هر پروژه به صورت کامل دیپندنسی های مربوط به اون پروژه رو دارین و وقتی که پایتون رو اجرا میکنین با استفاده از اون پکیج هاست که پروژه شما اجرا میشه و بنابراین میتونین چندین پروژه روی یک کامپیوتر داشته باشین با دیپندنسی های کاملا متفاوت و نیاز به نصب و یا اینستال و آنینستال کردن بسته ها برای اجرای هر کدوم از این پروژه ها دیگه وجود نداره. بنابراین من پیشنهاد میکنم اگر که میخواین کارتون اساسی جلو بره از ویرچوال انوایرمنت استفاده بکنین که لیست دیپندنسی هایی که میخواین نصب بکنین توش مشکلی به وجود نیاد. پس این هم موضوع ویرچوال انوایرمنت. برای اون دوستانی که احیانا تصمیم میگیرن که خارج از پایچارم حالا با آیدی یا تکست ادیتور دیگه ای کار رو شروع بکنن، اگر شما بخواین کامند لاینی و از طریق ترمینال یه ویرچوال انوایرمنت ایجاد بکنین، موضوع خیلی ساده است. شما با استفاده از دستور بذارید من یه دایرکتوری اینجا ایجاد بکنم، اون کار دیگه مثلا پایتون vn میخوایم اینجا در واقع ساخت پایتون ویرچوال انوایرمنت رو امتحان بکنیم. پایتون 3-m vn ما داریم میگیم که پایتون 3 برای ما یه ویرچوال انوایرمنت ایجاد بکنه که دایرکتوری که اون ویرچوال انوایرمنت توش میخواد ذخیره بشه اسمش env هست. این رو اینتر میکنیم، یکم طول میکشه و ساخته میشه. همینطور که میبینین الان یه دایرکتوری env این تو ایجاد شده که میریم توش و میبینیم که چه فایلایی داره، bin include lib و حالا چیزهای مختلفی که برای ویرچوال انوایرمنت استفاده میشه. خیلی حالا لازم نیست که دقیق بشین هر کدوم از اینها چیه و توش چیا قرار داره، میتونین برین بخونین که دقیقاً داره چه اتفاقی میفته، ولی ما برامون همین مهم است که ویرچوال انوایرمنت ما اینجا ستاپ شده و از این به بعد اگر ما اینجا چیزی نصب بکنیم
توی دایرکتوری های همین ویرچوال انوایرمنت ذخیره میشه و دیگه برای روت اصلی ما روت اصلی پایتون ما اتفاقی نمیفته. فقط اینو به خاطر داشته باشین که زمانی که شما میخواین توی ویرچوال انوایرمنت در واقع بسته‌هاتون نصب بشه، باید ویرچوال انوایرمنت رو اکتیویت بکنین. اگر که در واقع دارین از طریق ترمینال این کار رو انجام میدین. اکتیویت کردنش هم خیلی ساده است. شما کافیه که فقط سورس کنین توی env، عرض کنم که بین اکتیویت. الان دیگه توی اون ویرچوال انوایرمنت شما دارین همه فعالیتتون رو انجام میده. همینطور که میبینین اینجا این ان رو هم نوشته که متوجه باشین که اینجاست. اگر که مثلا من اینجا ویچ کنم پایتون رو، میبینین که پایتونی که به من پیشنهاد داده اونیه که توی ویرچوال انوایرمنت من هست. یعنی من هر کامند پایتونی بزنم با اون اجرا میشه، یا حتی پایتون 3 هم همینطور، همون پایتون 3 هست که توی این ویرچوال انوایرمنت برای من لینک شد. اگر که من مثلا بزنم در واقع پیپ 3 اینستال جنگو، میبینین که کالکت میکنه جنگو رو از حالا اون آدرسی که هست و اینستال میکنه. الان توی این محیط اینستال شده. اگر که مثلا حالا ما بریم توی environment ببینیم cdlib cd python cd site package، همونطور که میبینین جنگو اینجا اینستال شده که آخرین نسخه جنگو هست و حالا این راجبش بعد صحبت میکنیم. ولی هم جنگو هم دیپندنسی هایی که داشت، همون پایتیزدی که لازم بود و چیزهای مختلف توی این مسیر نصب شده و توی مسیر اصلی دیگه وجود نداره. برای خروج از ویرچوال انوایرمنت هم کافیه که دستور دیاکتیویت رو توی ترمینال بنویسین، از اونجا خارج میشه. پس ما با هم مرور کردیم پایتون 2، پایتون 3، نحوه فعال سازی هر کدوم از اینها، پکیج منیجری که پایتون داره به اسم پیپ که برای نصب دیپندنسی ها ازش استفاده میشه، و ویرچوال انوایرمنت که بسیار کارکرد مناسبی داره برای اینکه ما بتونیم چندین پروژه با دیپندنسی های مختلف و ورژن های مختلف بسته ها رو مدیریت بکنیم. در گام بعدی ما سراغ مرور پایتون میریم و اینکه در واقع چطور میشه توی پایتون برنامه نویسی ساده ای داشت. بسیار متشکرم از همراهی شما و این هم پایان جلسه دوم. امیدوارم که تا اینجا پیش اومده باشید با موضوع. در مورد هر کدوم از این مباحث هم اگر که سوالی داشتین یا ابهامی وجود داشت، میتونین از طریق ایمیل یا حالا از طریق اون وبسایتی که دارین آموزش رو توش میبینین، حتما بخش ارتباط با مدرس رو داره، میتونین با من در ارتباط باشین، با هم گپ بزنیم و موضوعات رو حل بکنیم. متشکرم و موفق باشین. تمرین بکنین موضوعات رو تا بریم سراغ پایتون.